نزدیک شرخ جرونه. از شوهر کنه شوهر داری چرا به این طرف همسایه ده دفعه سیما ماشیلی بود داخل شهر بخمام سلام علیکم. سلام علیکم. فرما. بخش سیریه زارمونه اومد زارمونه خوبی خیلی؟ فرق نکنه پول بود فقط اگر داریم امضاش داریم. حالا این کوی داره خیلی. مرتی نزدیکتر بود بهتری نزدیک شهر بود نزدیک شرخ جرونه. ستوری برنامه استوری پیل داری ناری. یعنی در حد چقدره؟ در حد از 2 تومن داریم تا 6 تومن. 2 میلیون چی راشه؟ 2 میلیون. 2 میلیون اون بالا باله بس دو باشد. سلام. حالا اونه بزرگ نمیخوام یه اونه کچیکی 50 جور یه توی در حد میخوام بزن این از چند نیست همون بالایه. تا بگیم من نمیشه بگیرم حالا تا مفجر بکنم. حالا یه اونه تنجوری خوام چه بس خوام برم حالا اونه زنجور خواه ستوری پیل داره. در حد ترگیه مثلا چه دیگه دومه ما شهر داریم از 6 تومن داریم با 200 میلیون. نه زیاد 100 تومن با 3 میلیون. بالاتر داریم 50 تومن با 2 میلیون. نه هر کوشه کارت یا این مقدار زیاد میدارم اگر یه اونه کچیکی بود که به تعانم بود چه شکایشه بلا همون بالا میدید یا بالاتر 2 میلیون با 50 چند نفرین؟ خم دوار بیم من یه اونه خمسی خم دوار همون کچیکی هست و 50 من با 2 تومن بالا. خب بخیر چه؟ ستوری برامن چند تا این؟ من میخوام دوار بیم فقط خم دوار میخوام شعورت کن داری؟ شعور میخوام کلاقش بسن خب خطنا بسن نخواه ماشین داره. خیابونه تا بدی چرا ماشین من بخوام رد دارم خب سخت سیما چونه نبودیم چرایی و بعضی ورود زرقال و میرند یا شعور زرقال کنم. حالا یه کاری که نیستیم حالا می نگو ما 50 تومن باید تونن داری ما داخل میتیم. خب زارش احترام برم ولی رنش باید کار کنم تلچورش کنم حالا می خطه نه با رنم باید خیلی با رنم ما خرادان میدوستیم. تا رنده ما خرادان میدوستیم. میگو یه کارش کنم چیز میاد میگو یه کارش کنی مثلا با صابونه حرف بزنی تو کار کنم رنش رو نه صابونه رنه باید با رنه بسونه. حالا یا بی چرایش ما آقا تانتم یا ماده ماستم و بوشاقه اما در رنه باید بسونه. اگه بی تفنگ چه دسته میفروشیش؟ تفنگ نه حالا تفنگ بی ما یه 2 تومن یرداری میشه یرده نه به کار مولا نه یک تفنگ نمیفروشم تفنگ ناموس که اصلا نمیفروشمش حالا یعنی فروششن خب اگه کسی به ناری فامیلی بوی جوی دهی نه بخوام طلاق بسونم با اون دویم با هم راضی نیستم به خاطر همین
نیترا باشم که مایز بیشه با نیست فقط خمم خانه دور من با خونجا بکنم نی خانه میرم به خاطر یه خانه اونه که چرا نکنم چه در آرامش حالا نخده وجود حالا 50 تومنی یکی هم بلنه 30 تومن 10 تومن زتمن شدار به چند تن یک کچه جویه با شرایط زنابالی عرض کنه نی بو مثلا نارم چرا نه هر طوری بو مثلا کار کنم بدم بده من الان نارم به دستم نیستی حالا تفنگ همین آخرش دیگه ساعت من گردار میشه اگر یه خیلی تا بعد یعنی خیلی خواه من هر کسی تفنگ هم کن زیاد میکنم من نخمه این یه چیده یعنی خون بیا حالا یه کارش میشه دام حالا برای هر وقتی پیزو چدی ما هم در خدمتی یک مشامتی سلام سلام بفرم منظور سلامت بفرم چند نفر شاید؟ ماشم دور نفری از شاید کنه شما را متاسفانه هم باش طلاق بسید خب تا چقدر قیمتی خیلی سلام قربونتم ممنون تا چه قیمتی خیلی شما اون اجاره بنیستیم نامسید اون اجاره ما فعلا یه هونه چیزی خواهم که در حد کنتورم در هر بالا شریکن پایین شریکن نه یه جای بود چه دیر شهر بود ولی خب یه چند تا جاش پیش هسته تازه یه موضوع داری که متدقه یا که طلاق بستونیسید یه مغزل همه جا بزنیده بعدش هم یکم خونه دم خود بیرونه و یکی هم یه آدرس بسیدم یه جای روی یه بند خدایه هم خونه داره البته این با شمسیادش که صحبت کنیم کار انجام میدم شما چه نویسان دیگه این شماره البته خونه‌ش هم زیاد قشنگ نیست یه خونه کوچیکی یه اتاق هم بیشتر نداره فعلا پیل رند ایتیل نارم کاملا با کنار یارمه کار کنم بعدا پرداختش کنم خب شما چه نویسان بدیدم حالا اگر واقعا موفق بودی باز مجدد خب طور نیست بابا اگر هم نور باز مجدد بنزنید هم شماره دفتر کاش پیش تماس گیری اگر موافقت که جواب شه بهم بیام نه باز مجدد بهم زنگ بزن انشالله که درسته بسید بینا با امید خدا خواهش می سلامت خیر
کنم که خیلی چرا بفرد. حالا اونه تو چطوریه؟ اونه رو طبقه بالای دو تا اتاق داره. آشپزخونه همون دستشویی یه حالی داره. خب شرایط اونه تو چطوریه؟ چی میخوان چراش کنم؟ خواهم بزرش ازارت ساعت من بردیده تو من داری بری ناری خود چیه؟ خیلی زیاد سطمه خب همی دورمیم حالا تو ملازت میبینی. خیلی شرایط چی شاید خیلی من نیترم الان وضعیت مالیم خوب نیست خم دورمیم اگر اونه فیدیم چرایت چه در خدمت برام کار کنم هزینه چرایت برام ولی رانونت نام رانی خواهیم. الان میگوی کارش کنیم مود برام خموته نایم میخوام همیران تلاف بسونم خواهم یه هونه اجرای کنم چه دورم در امنیت خیلی اطلاع بسونی در سر دار بسیمو چرا بدی؟ چرا هم نداری؟ تو خیلی چرا بدی؟ خب ما کاری کنم شرایط دارم ماشین الان ایترام خواهم تلاف بسونم و میرم کاری کنم ولی هزینه تو ندام هزینه هونه نه نیتری بدی نیتری. الان میگوی کارش کنیم و دورم رم کن نه نیتری چرا بدی؟ ترسون همسایه دارم اصول بیایندن در بکن یه چی بیچی چردی زن حوشه نیتری چرا بدی؟ خواست تلاق بسونی تو چرا تیدی؟ سی تو ماشین دیزان نیکنم نیدام چی میرم بفهمی چی رو نه نیتر من دل میخواه که بچه کنم ترسون میرد بیادم در مردم من بچنه دلی میسوزنه دامت چرایم دست دارم که من دونم شرایطشان بالاخره میخوام ماشین دیزان کنم سی باش دست دارم سه دانک چه خوشته نبود و میگیم رای چو انتخاب کردیم باید دامش بریم باید برای یه فیچی کنیم اگر ادامه بدیم موفقی بود ولی اگر بر روستا برگردیم دوباره بود اذیت بود این دفعه بیشتر عصبانی یه پیشی که نگران نبومم خدا بزرگ کمک بود
کسی با پیل هم دید با پیل داشته بوده اونه هم چاپ خدا بزرگی خدا کمش بود امیدوارم این مصیبت زیدتر راهی پیدا کنیم نگران نبوی مامان نه همیشه در کنار هر چند ماشین بود سختی هر چی که خدا کمک بود اتفاقا میتونیم با خمای هم بکنیم خطرناک مردم جیدی دنگی از زینه ریت پنج باید بریم شهر باید مردم اگه اتفاقی باز زن دیرن مشکلی بوسیش آقای فیلمن بله اتفاقی سیما مشکلی بود داخل شهر باید نزد پیش خود بلیش تا برای شهر یه دون وسیله بسید باش دست شده هر وقت از شهر خواهد شدید میتونید بگیریش ممنون دست شده خواهش آقای وسیله میگه دست دادم خیلی دیوار رو ساعت مدیر
تپه که نزدیک بود. هر وقت که او خواستیم بریم بود نزدیک او بود. خواستیم لباسمون رو بشوریم، خواستیم هرچی بریم نزدیک او هم بریم. باشه؟ باش. مامان نگران هیچی نبود تو؟ نه. مامانی تید. Aferin. Basmanın sabiti nerede ya? Yani o bak, o sabiti sözü hoşludur. مامانم زلمه هیچی نیره. همین وقتی که تیم بود زلمه هیچی نیره. قربون برم باش. زلت نره؟ نه. باش. صبرم الان بالاتر به تو شیعتی به چرا باشه؟ بیا آتنا بیا
میریاز واسه اطرافم که بیازیت میکنیم بیا بشی خیلی صاف کن آتشی راست کنم تشنگ کنم جمع تام گرم تام ها. یعنی بزنم ایری جمع تر باد بیام آتنا دو طرفشی ماما نه الانش بیو طبعا بدون ترزن کنم برام بخواست استدیم الفين جارب خیلی شما بس خواهش بعد نقاشی کنم مامان قشنگه. ها مامان قشنگ تو نقاشی قشنگی چشی رنگ میتونستید تا رنگش کنی یه بارده باشد
بیا بنشور شکوبلی آت خموده تمام تلاش مونه کردی من شعر هیچ هونه چرا بخمونید نه پیل داریم دیگه اجرم خیر و میرد لاخ بسونیم هونه نیرید مشکل اصلی مهمین فقط خدا باد کمه ولی خمونه بعد من زنگی شروع آبی شکست بخمونه ده خیلی هم روز داخل دیر آبیدیم